امشب در 24 تلاش‌های دیپلماتیک در منطقه زیر سایه جنگ. در آستانه مذاکره ایران و آمریکا نماینده ترامپ در اسرائیل با نتانیاهو دیدار میکنه. آکسیوس میگه تهران پیش از شروع مذاکره در ترکیه خواهان تغییر محل گفتگوها شده. گزارش واشنگتن پست از آرایش نظامی آمریکا در نزدیکی ایران همزمان با هشدارهای مجدد کاخ سفید به جمهوری اسلامی. و نگرانی از سرنوشت نامعلوم ده‌ها هزار بازداشتی در ایران. ایران اینترنشنال دریافته بسیاری از بازداشت شدگان در زندان‌های رسمی نیستند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبری فوری داریم. دقایق پیش فرماندهی مرکزی ارتش ایالات متحده آمریکا سنتکام گزارش داده ارتش این کشور یک پهپاد ایرانی رو که به ناو هواپیمابر آمریکایی در دریای عرب نزدیک شده بود سرنگون کرده. به نوشته رویترز پهپاد شاهد 139 در حال نزدیک شدن به ناو هواپیمابر بود که توسط یک جنگنده F-35 سرنگون شد. اما همزمان با ادامه این تناشا در منطقه و تکرار تهدیدهای ترامپ علیه جمهوری اسلامی، آکسیوس نوشته ایران خواهان انتقال محل مذاکرات از استانبول به عمان و همینطور برگزاری اون به صورت دوجانبه تنها با آمریکا شده. این در حالی که پیشتر قرار بود نمایندگانی از چند کشور عربی و اسلامی هم به عنوان ناظر در مذاکرات حضور داشته باشند. واشنگتن پست و رویترز هم به نقل از منابع آگاه نوشتن اولویت این مذاکرات مهار بحران و جلوگیری از تشدید تنش‌های نظامی هرچند که چارچوب گفتگوها هنوز مشخص نیست. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، پیش از هر چیز با این خبر فوری شروع بکنیم. هرچند هنوز رسما جنگ بین ایران و آمریکا شروع نشده، اما شاید اولین رویارویی نظامی شروع شده باشه. اقدام بسیار تنش آفرینی هست. هم از سمت سنتکام ما الان بیانیه داریم، هم خود براد کوپر فرمانده سنتکام راجع به این مسئله صحبت کرده و نکته مهم صحبت‌های کارولین لویت هست که دقایقی پیش با شبکه خبری فاکس صحبت کرد و گفت همچنان دیدار ما با طرف ایرانی برقرار هست. بحث پهپاد ایرانی، اتفاقاتی که در دریای عرب افتاده به گوش کاخ سفید هم رسیده، ولی میدونیم همچنان برنامه‌شون این هست که با طرف ایرانی بخوان روز جمعه دیدار بکنند. اما اتفاقی که افتاده بر اساس بیانیه‌ای که سنتکام منتشر کرده، دو رویداد مهم بوده و دو رویداد تنش آفرین بوده که به فاصله چند ساعت از هم اتفاق افتاده. میدونیم این اتفاق مربوط به امروز روز سه‌شنبه، ساعت دقیقش رو نمیدونیم. در ابتدای امر یک پهپاد 139 که جمهوری اسلامی با مهندسی معکوس در دوران اوباما از یکی از پهپادهای آمریکا ساخته بود، این میاد با سرعت بسیار زیاد و به شکل تهاجمی. این عباراتی است که در بیانیه سنتکام آمده، به شکل تهاجمی به ناو هواپیمابر لینکلن که الان مدتی است در منطقه است. دوشنبه هفته گذشته آمد رسید به شمال دریای عرب در جنوب شرقی کشور عمان، به اون رفته نزدیک شده. یک مجموعه اقدامی رو اینها فرماندهی ناو هواپیمابر آمده انجام بده که این پهپاد رو دور بکنه. بهش هشدار دادن که نزدیک نشه، اما اتفاقی نیفتاده. پهپاد به حرکت خودش ادامه داده و در نهایت یک F-35C از عرشه ناو هواپیمابر لینکلن بلند شده و این پهپاد رو سرنگون کرده. بعد از این به فاصله چند ساعت، روشن نیست چند ساعت بعد این اتفاق افتاده، یک کشتی تجاری ایالات متحده داشته از تنگه هرمز عبور می‌کرده. کشتی متعلق به آمریکاست. پرچم آمریکا هم به اهتزاز درآمده روی این کشتی. واضح بوده که این کشتی متعلق به کشور آمریکاست. دو تا کشتی سپاه نزدیک شدن به همراه یک پهپاد مهاجر، آمدن با سرعت بسیار زیاد به این کشتی تجاری نزدیک شدن، دورش شروع کردن به چرخیدن، تهدید کردن، گفتن که میایم تو، الان شما بیستید، متوقف بشید، میایم بالا، میایم اینجا رو میگیریم. این تهدیدها همگی در بیانیه سنتکام قید شده. این دو اقدام رخ داده. الان آقای براد کوپر که فرمانده سنتکام رو انجام میده و در این روزهای گذشته
گذشته هم سفرهایی رو به اسرائیل کرده بود در این بحبوحه تنش‌هایی که وجود داره بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده. اون میگه که این رفتارهای تهدیدآمیز جمهوری اسلامی، این آزار و اذیتی که داره در آبهای بین‌المللی نیروهای آمریکایی رو انجام میده، قابل تحمل برای آمریکا نخواهد بود و این یک اقدام مشخصاً تنش آفرین هست. اما خب همونطور که گفتم خانم لویت سخنگوی کاخ سفید گفته که همچنان طرف ایرانی روز جمعه دیدار خواهیم کرد باش. روز گذشته اکسیوس آمد گفت که اینها استانبول رو انتخاب کردند، قراره که جارد کوشنر بیاد، داماد آقای ترامپ ویتکاف بیاد، از طرف ایرانی هم عراقچی بیاد، احتمال داشت که باقری کنی بیاد. صبح ما شنیدیم از قول مقام‌های داخل ایران که اینها با استانبول ترکیه راضی نیستند و میخواند که دیدار رو ببرن جای دیگه. صحبت دوحه رو کرده بودن و صحبت عمان رو کرده بودن و حتی مقام ایرانی گفته بود که یک مقدار خجالت میکشن از برادران ترکیه‌ای که بخوان محل ملاقات رو تغییر بدن. ولی الان اکسیوس داره میگه که چنین پیشنهادی رو اینها به طرف آمریکایی ارائه دادن و گفتن که ببریم به کشور عمان، جایی که اولین دور گفتگوها هم اتفاق افتاد زمانی که آقای ترامپ دور دومش رو آغاز کرد. کشور عمان در این روزها نقش میانجی نداشت. ما داشتیم راجع به قطر، ترکیه و مصر صحبت می‌کردیم و در نهایت گفتن که افرادی هم از پاکستان، از عربستان سعودی بیان بپیوندن، شاید اماراتی‌ها بیان. عمان نبود. ولی الان داریم می‌بینیم جمهوری اسلامی همچنان اونو می‌خواد و میگن که ما دنبال یک چارچوب کاهش تنشیم. یعنی دیگه صرفاً هسته موشکی نیابتی اینا معلوم نیست، یک چارچوبی بیان تعریف بکنند فقط برای اینکه شرایط فعلی رو تنش زدایی بکنند. و خب ساعتی بعد از این داریم بیانیه سنتکام رو میخونیم که اقداماتی که جمهوری اسلامی الان انجام داده در آبهای جنوبی. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. جیسون برادسکی مدیر سیاستگذاری اتحاد علیه ایران هستی از نیویورک با ماست. آقای برادسکی، پیش از پرداختن به موضوع مذاکره میخوام واکنشتون رو بپرسم به این سرنگون شدن پهپاد جمهوری اسلامی در دریای عرب در نزدیکی ناو هواپیمابر آمریکایی. خیلی خوشحالم که با شما هستم فرداد. فکر میکنم که رژیم ایران داره تلاش میکنه که در آستانه مذاکرات تا حدی صبر و تحمل آمریکا رو به بوته آزمایش بگذاره و همچنین از این عملیاتی که نزدیک سالگرد پیروزی انقلاب اسلامی و دهه فجر انجام میشه شاید میخواد استفاده کنن برای ویدیوهای تبلیغاتی، طبیعتاً در نزدیکی این ناو هواپیمابر. همه اینها بخشی از نمایشی است که جمهوری اسلامی میخواد که از خودش نشون بده. این گزارش‌ها در مورد تغییر محل مذاکره رو چطور ارزیابی می‌کنی؟ چرا به نظر طرف ایرانی از ترکیه میخواد به عمان بره و بدون حضور کشورهای دیگر منطقه؟ خب اینها تاکتیک های تأخیر و فریب شناخته شده جمهوری اسلامی هست. طبیعتاً اونا میخوان که تمرکز مذاکرات روی پرونده هسته‌ای نگه دارن، نمیخوان که درباره بحث موشکی صحبت کنن که اولویتی است برای پرزیدنت ترامپ، نمیخوان از حمایتشون برای سازمان‌های تروریستی صحبت بشه که اون هم اولویت پرزیدنت ترامپ هست و قطعاً نمیخوان که درباره قتل عام مردم خودشون که همین ماه گذشته اتفاق افتاده صحبت کنن. ما میدونیم که 30,000 بلکه بیشتر ایرانی کشته شدن. اونا میخوان تمرکزشون روی بحث هسته‌ای بگذارن که زیر آوار مدفون شده و در ازای اون لغو تحریم ها رو داشته باشن. به اعتقاد من این مذاکرات یک اتلاف وقته. بیشتر تحلیلگران به نظر میرسه که شرط بندیشون روی این هست که دیر یا زود یک رویارویی نظامی صورت خواهد گرفت. اما همین که ویتکاف داره وقت میذاره میاد با طرف ایرانی صحبت میکنه، حتی بعضی از اظهارات کشورهای منطقه، حتی اماراتی ها که به اندازه قطری ها و ترک ها مخالف یک تنش شاید نباشند، هم ابراز امیدواری کردن که از طریق دیپلماتیک موضوع حل بشه. چقدر فکر میکنید که واقعا دیپلماسی شانسی داره یا فقط وقت خریدن و رویارویی دیر یا زود اتفاق میفته؟
فکر میکنم هدف اینه که کند کنن آمریکا رو و برای خودشون وقت بخرن. واقعیت اینه که در 4 دهه اخیر دیپلماسی بین آمریکا و جمهوری اسلامی همواره شکست خورده، برای اینکه کاملا نامحتمله که یک راه حل دیپلماتیک باثبات و پایدار بین این دو کشور حاصل بشه با توجه به ماهیت ایدئولوژیکی رژیم ایران. برای همینه که مردم شجاع ایران دارن در خیابون‌ها اعتراض میکنن، میخوان که جمهوری اسلامی سرنگون بشه، قابلیت اصلاح نداره، قابلیت اعتدال و میانه‌روی نداره و مردم ایران به این نتیجه رسیدن و جامعه جهانی، آمریکا و متحدانش هم باید که به این صدای مردم ایران احترام بگذارن، به شجاعت اونها که در خیابان‌ها به نمایش گذاشته شده احترام بگذارن و این مذاکرات رو با جمهوری اسلامی متوقف کنن. برای اینکه خطری که هست اینه که این به چشم یک تلاش آمریکا از خارج به سود جمهوری اسلامی تلقی بشه و این چنین برداشتی یک فاجعه خواهد بود. ممنونم از شما. جیسون براتسکی، مدیر سیاستگذاری اتحاد علیه ایران هسته‌ای از نیویورک با ما. به گزارش واشنگتن پست، بر اساس تحلیل تصاویر ماهواری و داده‌های ردیابی، ارتش آمریکا در ماه پیش 10 هواپیما شامل جنگنده، پهپاد و هواپیماهای سوخت‌رسان رو به پایگاه‌های نزدیک ایران منتقل و حدود 12 ناو جنگی رو در خاورمیانه مستقر کرده. در رأس این نیروها یک ناو هواپیمابر USS آبراهام لینکلن به همراه 3 ناوشکن موشک‌انداز قرار داره که هر کدوم 10 موشک کروز حمل می‌کنند. در نزدیکی تنگه هرمز حداقل 2 ناوشکن آمریکایی مستقر شدند، در حالی که همزمان ایران هم با پهپادهای شناسایی و یک ناو پهپادبر در همون منطقه حضور داره. گزارش گفته در پایگاه اردن دست کم 12 جنگنده F-15E، 9 هواپیمای A-10C شناسایی شدند. همینطور حضور هواپیماهای H-330G برای جستجو و نجات در محیط‌های درگیری و پهپاد MQ-9 به عنوان نشانه‌ای از آمادگی برای عملیات‌ها در داخل خاک ایران یا مناطق پرریسک‌تر در نظر گرفته شده. واشنگتن پست میگه در مجموع این آرایش نظامی گرچه از حملات سال پیش بزرگتر نیست، اما برای ارسال یک پیام روشن کافیه. اینکه دیپلماسی اولویت داره اما ابزار نظامی هم آماده است. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، این آرایش نظامی آمریکا بسیار جلب توجه داره میکنه و هنوز هم درگیری تمام عیار شروع نشده. در خبر فوری داشتیم که آمریکایی‌ها همین حالا هم مجبور شدن که به سمت یک پهپاد ایرانی شلیک کنن. ببین، ابتدا از گزارش واشنگتن پست شروع کنیم. گزارش واشنگتن پست بر اساس منابع نظامی آمریکاست که تازه اونا خیلی از این تجهیزاتی که الان به منطقه وارد شده رو به خاطر که محرمانه هستن نمیتونن به واشنگتن پست بدهن. و در ضمن فراموش هم نکنیم که نشریه واشنگتن پست نزدیک به دموکرات هاست، توسط آقای جف بزوس اداره می شود و بخشی از اجندایی که پشت سر واشنگتن پست هست همیشه انتقاد از دولت ترامپ هست. به نوعی یک جایی پیدا کنن در هر سیستمی که بخوان بگوین آقای ترامپ یه جا داره کمکاری میکنه یا ممکنه پشت کسانی که متحدش هستن رو خالی کنه. بنابراین این پیش زمینه مقاله میگوید که 12 ناوشکن آمریکایی الان در منطقه حضور دارند. تا 24 ساعت پیش میگفتن 8 تا وجود دارد. 8 تایی که وجود داشت 750 تا سیلوی پرتاب موشک تاماهاک داشت. با حساب اینکه 50% افزایش پیدا کردن این ناوشکن ها در 24 ساعت، یعنی قدرت پرتاب موشکیشون باید رسیده باشد به 1000 موشک تاماهاک، یعنی با یک دکمه 1000 موشک تاماهاک در آن واحد پرتاب شود. راجع به هواپیماهای 130 وارثاک صحبت کردیم. هواپیماهایی هستند که تکنولوژی مال دهه 60 میلادی است فرداد و در جنگ ویتنام استفاده می شدن. بسیار هواپیماهای مخربی هستند، قدرت آتش فوق العاده بالایی دارند. تخصصشون پرواز کردن در ارتفاعات پایین است، برای از بین بردن پدافند هوایی اصلا درست شدند. ولی الان کسانی که متخصص ارتش هستن میگوین این هواپیما رو واسه این آمریکا برده اونجا برای که بتونه پهپادهای همین شاهد 136 و 139 رو اگه مثلا 100 200 هزار تاشون رو جمهوری اسلامی پرتاب کرد، تخصص 110C وارثاک هست که اونها رو از بین ببره. هواپیمای F-15E یا ایگل که شما اشاره کردید، اون تکنولوژی دهه 70 هست. یک هواپیمایی است که فوق العاده سنگین هست
و قابلیت بردن بمب‌های سنگرشکن داره، انواع و اقسامش رو. حدود نیم تن میتونه هر کدوم از این بمب‌ها وزن داشته باشه، تا 5 تن میتونه بمب حمل بکنه. میتونه نزدیک به 1 ساعت بچرخه دوره یک محلی، 1-2 ساعت. باک بسیار بزرگی داره، قابل شناسایی است خیلی راحت برای سیستم‌های پدافندی ایران. بنابراین کارشناسان میگن این هواپیماها رو جفت میکنن با F-35 که F-35 ازش محافظت کنه. در کنگره آمریکا هم بسیار واکنش‌ها زیاد بوده، مخصوصا جمهوری خواهان حمایت از آقای ترامپ. سردستشون سناتور لینزی گرام که میگوید مردم ایران نرفتند اعتراض بکنن و تظاهرات کنن برای اینکه یک قرارداد اتمی بهتر گیرشون بیاد. مردم ایران رفتن تظاهرات کردند برای اینکه بخوان وضعیت زندگی بهتری داشته باشن و از شر نظام آخوندی و جمهوری اسلامی راحت شن. سناتور مک‌کورمیک هم اینطور، ایشون میگوید که الان جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین حالتش هست و جایی است که آقای ترامپ فکر میکنه تمام فشارها و اون کمپین فشار حداکثری رو نسخه دومش رو میتواند اجرا کنند. و در نهایت هم امروز من با سناتور ارشد جمهوری خواه سناتور کورنین صحبت کردم از ایالت تگزاس. ایشون ما قرار ملاقات هم نداشتیم که صحبت کنیم، رد میشدن ناگهان به سوالات من شروع کردم پاسخ دادن. از ایشون سوال کردم مخصوصا راجع به پرسشی که خود سناتور از وزیر خارجه مارکو روبیو پرسیده بود در جلسه کمیته روابط خارجه سنا، که پرسیده بود سناتور که اگر خامنه‌ای از قدرت کنار بره یا برکنار بشه سرنوشت چیه. سوالات بسیار زیادی در این مورد پرسیده شده بود. از خود سناتور پرسیدم منظورش از طرح این سوال چی بود از مارکو روبیو. دلیل اینکه از وزیر خارجه روبیو پرسیدم که چه اتفاقی میفته اگر رهبر جمهوری اسلامی بر سر کار نباشه اینه که ببینیم مرحله بعدی چی میشه. آیا سپاه پاسداران یا نیروی قدس کنترل رو در دست خواهند گرفت یا اینکه فرصتی فراهم خواهد شد برای معترضانی که در خیابان‌ها کشته می‌شدند که انتخابات آزاد و عادلانه داشته باشند و بتونن بر خودشون حکومت کنن، که این چیزی که همه ما می‌خوایم. اما سوال مهمی که باید بهش جواب داد اینه که مرحله بعدی چی میشه. فکر می‌کنم لازمه که مردم ایران رهبران خودشون رو از طریق یک فرآیند دموکراتیک و انتخابات آزاد و عادلانه انتخاب کنن. قطعا نیازی به یک حکومت خودکامه دیگر نداریم که برخواسته از این ایدئولوژی باشه و به اونها بگه که باید یهودیان رو بکشن و همسایگانشون رو تهدید کنن. پرزیدنت ترامپ در مورد ونزوئلا تصمیم گرفت که بخشی از اون رژیم رو بر سر کار باقی بگذاره، اما مجموعی از اهرم‌ها رو داره که کنترل کنه که اون رژیم چه کار بکنه یا نکنه. برای من روشن نیست که آمریکا و متحدانش در مورد ایران بعد از سقوط رژیم فعلی چه اهرم‌هایی ممکنه داشته باشند. برای همین این سوال رو پرسیدم. فکر می‌کنم تنها راه این که معترضان بیشتری کشته نشن اینه که این رژیم سرنگون بشه، چون این شیوه کار اونهاست. هر کسی رو که تهدید بالقوه علیه قدرتشون باشه میکشن و تا همینجا هم بسیاری از نهادهایی رو نابود کردن که بعد از سقوط رژیم خیلی مهم خواهند بود. برای همینه که چالش دشواریه که تصمیم بگیریم بهترین راه برخورد با این مسئله چیه. ولی میدونم که مشاوران پرزیدنت ترامپ گزینه‌های زیادی به او ارائه کردند و خواهیم دید کدوم رو انتخاب میکنه. و در نهایت هم داستان این است که خیلی بعد از این سوالی که سناتور کورنین پرسیده بود میگفتن یعنی چی؟ آیا منظور آقای کورنین این است که کودتا صورت بگیرد، یک نسخه دیگری از جمهوری اسلامی بیاد بیرون، سپاه بیاید بیرون، یا مقامات اصلاح طلب حکومتی که خودشون در کار این هستن که رژیم رو نجات بدن؟ و نگرانی هایی هم به وجود آمده بود، مخصوصا بعد از اینکه آقای ترامپ در ونزوئلا مادورو رو برد و بخش عمده‌ای از دولتش رو گذاشت، گفتن نکنه قرار است همین اتفاق در ایران هم بیفتد. سناتور اینجا کامل پاسخ داد به همه این سوالا. گفت همچین نگرانی وجود نداشته باشد، مردم ایران نگران این داستان نباشند، آمریکا به دنبال این نیست که بخواهد نسخه دیگری از جمهوری اسلامی رو بیاورد. و این پرسش‌هایی هم که سناتور از وزیر خارجه کرده است برای اینکه بخواهد بحث رو در این زمینه باز کند، ببینن آیا گزینه‌های بهتری دارن. ولی همونجور که شنیدید سناتورها معتقدن آینده ایران رو باید مردم ایران رقم بزنند. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا از واشنگتن دی سی. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، با شما میخوام با همین خبر فوری اول برنامه شروع بکنم. در حالی که تنش اینقدر بالا هست، چرا به نظرتون جمهوری اسلامی چنین ریسکی رو به جان خریده که یک پهپاد رو به سمت ناو آمریکایی بفرسته، در حالی که احتمال زیاد میدونستن که رصد خواهد شد؟ خب از نظر نظامی یک اقدام قابل انتظاری هستش، به خاطر اینکه ناوگروه آبراهام لینکلن به خاطر
مقابله مستقیم با حکومت اسلامی به منطقه اعزام شده، صرفاً یک عملیات روتین نیستش و در نتیجه حتما احساس خطر بیشتری میکنه. نیروی دریایی سپاه حالا یا نیروی دریایی ارتش این درون شاهد 139 فکر میکنم به خاطر این چون شاهد 139 در حقیقت یک نوع خاصی از شاهد 129 هست که 8 متر طولش 16 متر عرض بالش هست و میتونه تا 24 ساعت در یک ارتفاع مثلا 25 هزار پایی پرواز بکنه و هم امکانات مراقبتی داره، دوربین های فیلم برداری ویدیویی داره که میتونه مستقیم مخابره بکنه به مرکز، حالا یا با یک درون رله کننده یا اینکه به صورت مستقیم در برد کمتر و همینطور هم تا 4 تا 8 بمب سبک میتونه هم بکنه که از تا یه برد 7-8 کیلومتری رو میتونه این بمب ها یا موشک های کوچیکی که هم میکنه رو میتونه شلیک بکنه یا رها بکنه به سمت هدفش که با دقت زیادی به هدفش برخورد میکنه. هم نیروی دریایی ارتش از این نوع درون ها داره به اسم سیمرغ در پایگاه کنارک منطقه دریایی نبوت نیروی دریایی ارتش و هم نیروی دریایی سپاه در پایگاه امام علی نزدیک چابهار از این نوع درون ها داره. ولی چون صحبت شاهد 139 کرده، تفاوتش با 129 اینه که رو دماغش برجستگی داره که برای آنتن رله ماهواره‌ای در نظر گرفته شده. من فکر نمی‌کنم این امکانو درون های ایرانی داشته باشن که بتونن با استفاده از ماهواره اطلاعاتشون رو مستقیم به محل مرکزشون رله بکنن، ولی به هر حال این امکان داره و شاید F-35 که اینو سرنگون کرده در اون فید ویدیویی که از لحظه سرنگونی داشته احساس کرده که این شاهد 139 به خاطر همین ویژگی خاص بصری. بنابراین احتمال زیاد مربوط به نیروی دریایی سپاه بوده و اینها دارن به مراقبت میکنن موقعیت ناو هواپیما رو احیانا میخوان ببینن که هواپیمای جنگندهشون چه زمانی آماده پرواز و انجام عملیات تهاجمی میشن و از طرف دیگه خب به هر حال میخواد این چشم رو داشته باشه تا موقعیت اونها رو از نظر جدیدترین و بروزترین مختصات جغرافیایی داشته باشن تا اگر احساس نیاز کردن که با موشک‌های کروز و موشک‌های بالستیکی ضد کشتی به سمت اون شلیک بکنن، این مختصات جغرافیایی رو بتونن به این موشک‌ها بدن که بتونن آشیانه یابی به اصطلاح بکنن و به اون محدوده هدفشون برسن که بعد بتونن از دوربین اپتیکی خودشون برای هدایت استفاده کنن. بنابراین میشه انتظار داشت که همچین پروازی انجام بگیره. ولی اینکه نیروی دریایی آمریکا تصمیم بگیره که اونو سرنگون بکنه، یعنی که زیادی نزدیک شده بوده وارد برد اون بمب‌های خودش شده، مثلا از 4-5 کیلومتری نزدیکتر شده و همینطور هم به خاطر حساسیت منطقه هست و همینطور تلاشی که نیروی دریایی سپاه امروز کرده بود برای تسخیر کردن یک نفتکش استنا امپراتیو که یکی از نفتکش‌های هستش که جزء یک برنامه مربوط به امنیتی نفتکش‌های امنیتی نیروی دریایی آمریکا هست که حدود 9 تا 10 نفتکش رو در خدمت نیروی دریایی آمریکا میگیرن در صورت لزوم برای اینکه سوخت مورد نیاز ناوگان نیروی دریایی رو تامین میکنن و این کشتی هم جزو اون برنامه هست. لزوما دلیل نمیشه که حامل سوخت برای نیروی دریایی آمریکا بوده، ولی هر زمانی که نیروی دریایی نیاز داشته باشه میتونه از این نفتکش‌ها برای حمل سوخت استفاده بکنه. به شکلی فزاینده در مورد توان آفندی آمریکا در خاورمیانه و میزان تجهیزاتی که آوردن میشنویم، ولی از اون طرف مقامات ایرانی چه مقامات رسمی چه کارشناسانشون در شبکه‌های مثل شبکه افق که وابسته به سپاه پاسداران خیلی علنی از حمله به کشورهای منطقه حرف میزنن. فقط هم پایگاه آمریکایی نیست. امروز در کانال افق در ویدئویی که منتشر شده بود دیدیم حرف از تهدید مناطق غیر نظامی حتی در امارات متحده عربی میزد. چقدر از نظر پدافندی از آن چیزی که تا حالا دیدیم و رصد شده، آمریکا هم برای منافع خودش هم برای منافع متحدانش الان آمادگی یک رویارویی بزرگ رو داره به نظر شما؟ تمام تلاش‌ها رو به نظر میرسه دارن میکنن که سیستم‌های پدافندی مورد نیاز برای دفاع در درجه اول از پایگاه‌های نظامی آمریکا در منطقه به منطقه اعزام بشه و ما شاهد هستیم که پروازهای مرتب هواپیمای C-5 و C-17 از دو پایگاه فورت لیس و فورت هود که از مرکز آموزشی و استقرار
گردان‌ها و هنگ‌های پدافندی آمریکا هستن به منطقه داشتیم. هم به اردن فکر می‌کنم اردن پایگاه موفق السلطی پایگاه اصلی عملیاتی خواهد بود و به خاطر همین احتمالاً به سمتش اگر جنگ بشه موشک حتما شلیک خواهد شد. به خاطر همین انواع سیستم‌های پتریوت و شاید حتی تاد هم به اردن منتقل شده باشه و همینطور پایگاه آمریکا در امارات، در عربستان سعودی، بحرین، قطر و کویت. برای همه اینا باید پدافند تامین بشه و خب این کشورهای منطقه هم خودشون انواع سیستم‌های پدافندی پتریوت و همینطور سیستم‌های ساخت اروپا و تاد به صورت عملیاتی دارن که اینا میتونن قابلیت شبکه شدن با سیستم‌های آمریکایی دارن. مثلا آمریکا به خاطر همین اصرار میکنه به این کشورها که حتما سیستم آمریکایی بخرین، به خاطر اینکه اینا میتونن با امکاناتی که آمریکا وارد محدوده میکنه در هر زمانی خیلی راحت با هم شبکه بشن و زبون همدیگر بفهمن و به هم هدف رد و بدل بکنن و بتونن پدافند رو خیلی موثرتر انجام بدن. این کاری که امیدوار هستش که ایالات متحده با این مرکز هماهنگی پدافندی که جدیداً در العدید افتتاح شده با کارایی خیلی بهتری انجام بده و بتونه با این موشک‌هایی که ممکنه حکومت اسلامی، سپاه، نیرو دریایی و نیرو هوایی سپاه به سمت پایگاه منطقه شلیک بکنن بهتر مقابله بکنه. حالا اینکه هدفهای غیر نظامی مورد حمله قرار بگیرن در منطقه، به هر حال تهدید وجود داره و حتما باعث خواهد شد که زندگی عادی در این مناطق مختل بشه. اگر سطح تنش بالا بره، فرودگاه‌ها احتمالاً بسته خواهند شد، بنادر مورد تهدید قرار میگیرن. ولی خب حکومت اسلامی اینو میدونه که اگر بخواد نسبت به این اهداف تهدیدی قائل بشه، به هر حال هدف‌های مشابهی هم در اون سمت خلیج فارس وجود داره که میتونه اونها رو در معرض عملیات تلافی جویانه قرار بده. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن، از همین شهر با ما. با ورود استیو ویتکاف، نماینده ویژه کاخ سفید به اسرائیل، مقامات این کشور این سفر را فرصتی برای سنجش خطوط قرمز و شرایط قابل قبول در مذاکرات هسته‌ای ایران می‌دونند. جروسلم پست میگه حضور ویتکاف که تا به حال کانال‌های گفتگو در پشت صحنه فعال بودند، نشون دهنده حرکت مذاکرات از مسیرهای غیررسمی به عرصه عمومی و بازتاب اهمیت اسرائیل در روند تصمیم‌گیری‌های آمریکا درباره برنامه هسته‌ای ایران. نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو، به ما پیوسته. ممنونم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید آقای توبیان. چقدر فکر می‌کنید که اسرائیل حق وتو، کارت وتو یا اون برش سیاسی رو داره برای اینکه بتونه طرف آمریکایی رو متقاعد بکنه که منافع اسرائیل رو هم در مذاکرات احتمالی پیش رو در نظر بگیرن؟ درود بر شما جناب فرهزاد، درود بر مخاطبان شما. من فکر نکنم بحث حق وتو باشه، بلکه خب اون نفوذی که اسرائیل داره، طبیعتاً اسرائیل یک بار تجربه کرده حمله به مواضع جمهوری اسلامی رو، دست کم از نظر اطلاعاتی حرفی برای گفتن داره، با توجه به نفوذ موساد و دیگر شبکه‌های اطلاعاتی اسرائیل که پیامدهای این رو در جنگ 12 روزه شاهد بودیم. ولی بر اساس آخرین خبری که به دست من رسید، من دست کم گزارش کانال 11 اسرائیل رو خوندم، یکی از خواسته های اصلی اسرائیل در گفتگو بین استیو ویتکوف و مقامات بلندپایه اسرائیل این بوده که اسرائیل اگر حمله آغاز بشه امکان اقدام عملیاتی آزاد رو داشته باشه. یعنی و خب البته اگر این پذیرفته بشه، این بدین معناست که هماهنگی نظامی و اطلاعاتی اسرائیل و آمریکا که همین الانش هم در سطح بسیار بالایی هست، باید واقعا به شکل قابل توجهی حتی بیشتر ارتقا پیدا بکنه تا یک وقت احیانا شاهد این نباشیم که اگر جنگی رخ بده نیروهای دو طرف به سوی دیگر شلیک بکنن. ولی تلاش زیادی هم هستش که شاید یک راه حل دیپلماتیک باشه، به خصوص با ادامه تهدیدهای جمهوری اسلامی علیه کشورهای حاشیه خلیج فارس. حتی خیلی از اونهایی که دل خوشی از تهران ندارن، مثل عربستان سعودی، مثل امارات، طبیعتا محتاط هستن و نگران از اینکه این درگیری کوتاه نباشه، به خاک اونها کشیده بشه، منطقه رو ناامن بکنه. چقدر فکر میکنید که حرف اونها ممکنه تأثیر بذاره روی تصمیم نهایی آمریکا؟ خب این که ایالات متحده سعی میکنه که خب از منافع همپیمانان خودش که خب به نوعی منافع خودش هم هست
بخواد دفاع بکنه، این یک امر کاملا بدیهیه. ولی من فکر میکنم که در وهله اول صحبت از اینه که تا چه اندازه آمریکا واقعا قصد این رو داره که یعنی به نوعی به جمهوری اسلامی نزدیک بشه. تا جایی که ما اطلاع داریم، مقامات جمهوری اسلامی ایران علنا خطوط قرمز خودشون رو دست کم در رسانه ها بیان کردن، بدین معنا که فقط و فقط درباره اون قضیه هسته‌ای حاضرن مذاکره بکنن و حتی اگر حاضر مذاکره هم باشن، دست کم در ملأ عام میگن که به هیچ وجه حاضر نخواهند بود که غنیسازی رو در داخل خاک ایران متوقف کنن یا اون رو به صفر برسونن. و ما از سوی دیگه شاهد این هستیم که اسرائیل، دست کم اسرائیل، خواستار اینه که در مذاکراتی که پیش رو هست اگر انجام بشه، رابطه جمهوری اسلامی با نیابتی هاش و برد موشک ها که تهدید فوری بر امنیت ملی اسرائیل هست، اونها هم مورد بحث قرار بگیره. من به شخصه باور دارم که بی جهت نبود که همزمان با ورود استیو ویتکاف و آغاز مذاکرات او با مقامات اسرائیلی بود که سپاه پاسداران اون شاهد 139 رو به سوی ناو هواپیما برای ابراهام لینکلن فرستاد. این خودش یک سیگنال بسیار قابل توجهی است که نمیشه اون نادیده گرفت. به باور من تمام تلاش جمهوری اسلامی، من فکر نمی کنم که کسی در جمهوری اسلامی ایران برخلاف اون اظهارات گوهربار نعیم قاسم که جمهوری اسلامی هم میتونه از پس اسرائیل بر بیاد و هم از پس آمریکا، بسیار خوب، ولی من فکر میکنم که هدف جمهوری اسلامی اینه که این سیگنال رو به آمریکا منتقل بکنه و این هم در گفتگوی شما با جناب ندیمی مشهود بود. هزینه اقدام نظام علیه آمریکا بسیار بالا خواهد بود. این دست کم این پیامی که جمهوری اسلامی میخواد به آمریکا منتقل بکنه، بدین معنا که حتی اگر از بالای کشورهای نفتخیز موشکی به پرواز در بیاد، حتی اگر این موشک‌ها بر خاک این کشورها هم به زمین ننشینه، این خودش میتونه یک شوکی رو در بازار جهانی نفت وارد بکنه. البته خب کسی که از این شوک ضرر خواهد دید طبیعتاً چین خواهد بود، هم پیمان اصلی جمهوری اسلامی. ما حتی پیشتر هم دیدیم که هند دست کم قراره که به جای جمهوری اسلامی نفت مورد نیاز خودش رو از ونزوئلا خریداری بکنه. ممنونم از شما. نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. همطور که قبلا هم اشاره شد، گزارش‌هایی از تلاش ترکیه، قطر، مصر، عربستان سعودی، عمان، پاکستان و امارات متحده عربی برای حضور در مذاکرات ترکیه منتشر شده. در همین حال ابوظبی گفته خواهان برگزاری گفتگوهای مستقیم میان ایران و ایالات متحده است. امارات متحده عربی تاکید کرده خاورمیانه خواهان رویارویی دیگری میان ایران و آمریکا نیست و به دنبال کاهش تنش فوریه. امارات متحده همینطور گفته تهران باید با واشنگتن در زمینه هسته‌ای به توافق برسه. حسن هاشمیان، تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای هاشمیان، میشه در حرفای مقامات اماراتی دید که شاید اونها در ابتدای کار دست کم همراه قطری ها و سعودی ها اونقدر مخالفت نمی‌کردن، اما روشنه که نگران افزایش تنش در منطقه هم هستند و به خصوص الان که ایران بارها اهدافی رو در امارات متحده عربی هم تهدید کرده. کاملا درسته، چون که الان امور به جایی آمده که اگر مذاکرات استانبول شکست بخوره و جمهوری اسلامی شروط آقای ترامپ و همینطور خواسته های کشورهای منطقه رو نپذیره، این بار احتمال جنگ و احتمال حمله به جمهوری اسلامی خیلی بالاست. بنابراین اماراتی ها به جای اینکه بر ایالات متحده فشار بیارن، چون که یه مدتی سیاستشون این بود که بگن مخالف حمله ایالات متحده به جمهوری اسلامی هستن، ولی الان فشار رو بر جمهوری اسلامی گذاشتن که سیاست‌های خودش رو تغییر بده و بیاد توافق کنه با ایالات متحده و
طبق خواسته های کشورهای منطقه پیش بره که من اینو خیلی بعید میدونم. این نیاز داره که ایدئولوژی کامل جمهوری اسلامی کنار بره و در واقع یک فضای سیاسی دیگه‌ای در ایران شکل بگیره. جمهوری اسلامی دخالت نکنه در امور منطقه، در بسیاری از پرونده ها و اجنده هایی که جمهوری اسلامی داره اینها رو کنار بره. در واقع مثل این که بیایم به یک مار سمی ازش درخواست کنیم که دیگه نیش نزنه. در واقع این برای جمهوری اسلامی خیلی سخته. ولی یه چیز دیگه هم در این میان وجود داره. جمهوری اسلامی تا کنون هر تهدیدی که انجام داده، بخصوص وقتی مشکل پیدا میکنه با آمریکا، این کشورها رو تهدید میکنه. مشکل پیدا میکنه با اسرائیل، این کشورها رو تهدید میکنه. هر تهدیدی که سابقا انجام داده بدون هزینه بوده براش، یعنی تهدیدهایی که هیچ هزینه‌ای برای جمهوری اسلامی از سوی این کشورها دیده نشده. ولی این بار با این صحبت‌هایی که داره میشه و با این آمادگی‌هایی که داره شکل میگیره در منطقه، دارن این پیام میدن که احتمالاً این تهدیدها بدون هزینه نخواهد بود. ولی سرنگونی جمهوری اسلامی به طور احتمالی آقای هاشمی، یا در میان مدت و طولانی مدت به نفع همه کشورهای حاشیه خلیج فارس، حتی جایی مثل قطر نخواهد بود. همین چند روز پیش گزارشی آمد که تبادلات مالی غیر نفتی امارات متحده عربی از 1 تریلیون دلار گذشته. برای اینکه اینو یه تصویری بهش بدیم، تبادلات غیر نفتی ایران چیزی نزدیک 40 تا 50 میلیارد دلاره. و چقدر واقعا این کشورهای حاشیه خلیج فارس که در این سالها سرمایه‌گذاری‌های بسیار سنگینی از سراسر دنیا جذب کردن، شهروندان خارجی در اینجا زندگی میکنن، خودشون سرمایه‌گذاری میکنن در نقاط دیگر دنیا، برج‌های بزرگی دارند، توسعه اقتصادی، یعنی به نظر میسه که موضوع مقدسی است برای اونها، میتونن به طور میان مدت و طولانی مدت در کنار یک کشور یاغی مثل جمهوری اسلامی به توسعهشون ادامه بدن. دقیقا همین مسئله هست. الان هم ما که با هم صحبت میکنیم، اجلاس جهانی دولت ها در دبی برگزار میشه و با توجه به تنوع سرمایه گذاری ها، با آینده نگری ها در مورد این منطقه متمرکز شده این اجلاس. این در واقع کاملا متضاد با اون چه که جمهوری اسلامی در پیش گرفته. بنابراین تمام این پروژه های بزرگ عمرانی اقتصادی در سایه تهدیدهای جمهوری اسلامی بوده. در قبل و تا کنون تونسته بودن این کشورها به شکلی میان پروژه های بزرگ اقتصادی خودشون و تهدیدهای جمهوری اسلامی یک توازن ایجاد کنن. ولی به اعتقاد من از این به بعد، بخصوص این مرحله‌ای که الان شکل گرفته و وضعیتی که الان آمده و بخصوص بعد از کشتاری که جمهوری اسلامی علیه ملت ایران انجام داد و سپس این کشتار جمهوری اسلامی رو مجبور کنه تن بده به مذاکرات استانبول، و الان استانبول و مذاکراتش و شروط آقای ترامپ معلوم نیست که مورد پذیرش جمهوری اسلامی قرار بگیره و احتمال شکستش وجود داره و این شکست یعنی این که ممکنه جنگ رخ بده. بنابراین این کشورها مانند سابق نمیتونن این توازن رو میان اهداف خودشون و وجود جمهوری اسلامی برقرار کنن. ضمن اینکه یه اشاره به قطر و ترکیه بکنم، اینکه قطر و ترکیه درسته که نمیخوان این تهدیدهای جمهوری اسلامی باشه، اما یه مقداری هم نگاهی به جغرافیای سیاسی منطقه دارن و بخصوص توازنی که در رابطه با اسرائیل هست و فکر میکنن که اگر جمهوری اسلامی شکست بخوره و رژیم جدیدی سر کار بیاد، این توازن به نفع اسرائیل به هم بخوره و اینو برای خودشون ضرر و زیان آور میبینن. ممنونم از شما. حسن هاشمیان، تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن. ایران اینترنشنال بر پایه شهادت خانواده‌ها دریافت شمار زیادی از معترضان بازداشت شده به زندان‌های رسمی منتقل نشدند و در مکان‌هایی از جمله سوله‌ها و پادگان‌ها نگهداری میشن. همینطور شماری از خانواده‌های معترضان به ایران اینترنشنال گفتند از سرنوشت عزیزانشون بی‌خبرند و نام اونها نه در فهرست بازداشتی‌ها و نه کشته شده هاست و هیچ نهادی هم مسئولیت بازداشت اونها رو نمیپذیره. سایت حقوق بشری هرانا هم میگه
در اعتراضات اخیر دست کم 50235 نفر بازداشت شدند و این دستگیری‌ها همچنان ادامه دارد. رضا حاجی حسینی روزنامه‌نگار از مالمو به ما پیوسته. آقای حاجی حسینی، اینقدر این مصیبت کشته ها بزرگ بوده و همه رو در شوک فرو برده که شاید به اندازه کافی به معترضانی که الان در زندان ها و اونطور که گزارش ما میگه زندان های غیر رسمی به سر میبرن کمتر توجه شده. چقدر نگرانی در مورد اونها وجود داره؟ رسیدگی به وضعیت پرونده اونهایی که دست کم رسمی است چطور هست و با چه خطراتی روبروان؟ طبعا نگرانی بسیار بالاست و باید توجه جدی کرد به وضعیت بازداشت شدگان. من میخوام توجه بدم به اینکه این شرایطی که برای بازداشت شدگان الان ایجاد شده است یک وجه از همون سرکوب سیستماتیکی است که جمهوری اسلامی پی گرفته، به دفعات هم البته این کار کرده، اما در مورد اعتراضات دیماه میبینیم که با شدت و حدت بیشتری در جریانه و بعد این سرکوب سیستماتیک یک سرکوب دو وجهی است، یعنی همزمان با این که فرد بازداشت شده در مکان نامشخص در موقعیت نامعلوم به سر میبره که میتونه در واقع به عنوان ناپدیدسازی قهری شناخته بشه، خانواده و نزدیکان او هم در وجهی دیگر سرکوب میشن. با این بیخبر نگه داشته شدن، با این شرایطی که پاسکاری میشن مدام میان مراکز مختلف، با احتمالاً توهین و برخوردهایی که تلاش میکنه این خانواده ها رو تحقیر بکنه، تأکید دارم بر این که علاوه بر این که فرد بازداشت شده در خطر عملاً، حالا این خطر میتونه جانی باشه یا گرفتن اعتراف اجباری باشه، ایجاد شرایطی باشه برای صدور احکام سنگین و موارد مشابه، خانواده او هم در بیرون از زندان به شکل‌های مختلف با خطراتی روبرو هستند که طبیعتاً تلاش حاکمیت رو نشون میده برای اینکه سرکوب بکنه خانواده دستگیر شدگان و بازداشت شدگان رو. آنچه که در برابر این وضعیت می شود انجام داد، وجه اولش مستندسازی است، یعنی اینکه خانواده به طور مشخص از همون لحظه اول تلاش بکنه هر آنچه که اتفاق افتاده رو به شکل دقیق ثبت و ضبط بکنه، به حافظه لزوما سپرده نشه، چون در این شرایط اضطرار و اضطراب طبیعتاً حافظه ممکن است که در بلند مدت جوابگو نباشه، در حد امکان اینها ثبت بشه، نوشته بشه و وجهی که باید باز بهش توجه داد این است که اگر پاسخی هم گرفته نمیشه، یعنی مراجعه‌ای صورت میگیره و پاسخی گرفته نمیشه، مجموعه این مواردی که در مورد اونها عدم پاسخگویی وجود داره هم باید دقیق ثبت بشه، یعنی خود این پاسخ ندادن ها هم یک در واقع فرایندی است که باید بهش دقیق توجه کرد. وجه دیگری که باید توجه داشت این است که اطلاعات مرتبط با فرد از همون لحظه اول تعقیب بشه، یعنی پیگیری در همون ساعات و دقایقی اتفاق بیفته و آغاز بشه که خانواده پی میبره که اون فرد نزدیک بهش به خانه برنگشته یا اطلاع پیدا میکنه که دستگیر شده، بازداشت شده. از همون دقیقه عملاً باید تلاش بکنه که پیگیری رو به شکل‌های مختلف از مراکز مختلف آغاز بکنه. نکته دیگری که میشه توجه داد این است که این تقسیم کار صورت بگیره بین افراد خانواده، یک نفر مراجعات حضوری رو انجام بده، مخصوصا در کلان شهری مثل تهران یا دیگر شهرهای بزرگ به سبب دشواری رفت و آمد. خب این موضوع قابل توجهه. این تقسیم کار کمک میکنه که عملاً بتونن پرونده فرد بازداشت شده رو بهتر پیگیری بکنن. به هر حال موارد متعدد هست که من فقط میخوام این رو تاکید بکنم که مراجعه به افراد صاحب صلاحیت، در واقع وکلای حقوق بشری، جدی‌ترین کاری است که توصیه میشه انجام بشه و توجه هم باید بکنند خانواده‌های بازداشت شدگان که افرادی در نزدیکی این مراکز بازداشت ممکن است به هر حال تلاش بکنند که اونها رو به شکل‌های مختلف به تعبیری فریب بدن که باید به این مورد هم توجه دقیق کرد.
ممنونم از شما رضا حاجی حسینی، روزنامه‌نگار از مالمو اوباما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. خبرهای بیشتر رو میتونید در وبسایت ما ایرانینتل.com دنبال بکنید. این برنامه هم کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ببینید.